اگه تو هم توی طراحی مبتدی هستی و میخوای تازه شروع بکنی، امروز میخوام طرز کشیدن ساده یک چشم رو براتون بگم. بریم که شروع بکنیم. اولین کاری که میکنی یک محور برای خودمون درست بکنیم. حالت اسکیس اول، بعد آروم آروم پاک میکنیم خطای اضافه. اولین چیز خیلی ساده میخوام صحبت بکنیم. دایره بزرگ، دایره کوچیک. یه نکته میخوام بهتون بگم، این که مردمک این که وسط چشم هست سیاه هست هیچ وقت جاش تغییر نمیکنه بچه ها. خیلی ها توی طراحی جای اینو تغییر میدن بر اساس جهت نگاه اون چشم اینو تغییر میدن، ولی این هیچ وقت تغییر نمیکنه. ما همچین چیزی داریم. حالا میایم روی این پلک رو میذاریم. حالا پلک معمولا وقتی که چشم دایره کامل داره یعنی که خیلی تعجب کرده، بهت زده است و چشم کاملا گرد میشه و میاد بیرون. ولی الان ما یه چشم معمولی داریم، بنابراین پلک میاد یکم از دایره بالا رو میپوشونه. پس اولین کار پلک بالا هست. پلک بالا رو بکشید، یکم رو به پایین میاد. چشم بعد پلک پایین داریم. پلک پایین رو اضافه میکنیم و اینجا به این شکل میشه. یکم اینجا رو شیبش رو بیشتر میکنیم رو به پایین. حالا میایم چیزای اضافه رو پاک میکنیم. این چشم، گردی چشمی که بالا کشیدیم و از اینجا بر میداریم که چشممون حالت خودش رو بگیره. بعد میایم این خطهای محوری که برامون کمک کننده بودن رو برمیداریم. این شد بیس چشممون که با اون محور به علاوه تونستیم تعادل رو توی همه سمت چشم به وجود بیاریم. خب تا اینجا کار چطور بود؟ دیدین که چقدر راحت تونستی نفسش بر بیاین؟ یادت باشه که هیچ کسی از همون اول خب واقعا حرفه‌ای نبوده که همه از یه جای شروع کردن و وقتی که تو الان شروع کردی مطمئناً یعنی نصف راه رفتی. حالا این مداد پاک‌کنی همیشه لازمه کارمونه و ازش استفاده میکنیم، مخصوصا برای طراحی‌های ریزه‌کاریمون. خب پایین چشم، پلک پایین رو اگه دقت بکنین همیشه یه لایه‌ای هست که داخلی چشمه که رنگ صورتی داره. یادتون نره اینو همیشه بذارین و میاریمش تا اینجا. حالا این قسمت رو پررنگیش رو پاک میکنیم چون اون میره به داخل و این به اینجا وصل میشه. ما این طراحی که آماده الان میکنیم، پررنگ ترش میکنم، برای آبرنگ چشم هم میتونیم استفاده کنیم. پس یادتون باشه اگه طراحی این رو تمرین کنین و آماده باشین، میخوایم سری بعدی آبرنگ روش بذاریم، رنگ آبرنگ بیاریم روش و کار کنیم روش. این مردمک داخل چشم رو به بالا میره چون که نصفی از دایره چشممون رفته زیر پلک بالا. پس بنابراین فاصله اینجا تا اینجا کمتر از اینجا به اینجا باشه. طریقه گرفتن محو کن. همه میان اینو اینجوری مثل مداد میگیرن. خب برای ظریفکاری آره مثل مداد میگیریم که از نوکش استفاده کنیم، ولی طرز استفاده از محو کن این هستش که دست بیاد روی این در واقع. خب پس اینطوری نه، این میره زیر، کل دست میاد روی محو کن و دیده نمیشه. برای محو کن این روش هست برای استفاده ازش. چون باید تمام سطح محو کن روی کاغذ خوابیده باشه. من توی ویدیوهای قبلی معرفی کردم ابزار طراحی رو، میتونین برین کامل
ویدیوهای کاملش رو ببینید، ولی محو کن همون کاغذ فشرده هستش. حالا الان من میخوام از نوکش استفاده کنم، کمتر پیش میاد از نوکش ما استفاده کنیم، ولی چون چشم ظریف هستش و ما میخوایم کار ظریف بکنیم از نوکش هم استفاده میکنم. یه چیزی بگم، توی طراحی اشتباه کردن یعنی داری یاد میگیری، پس خیالت راحت باشه، راهو داری درست میری. و خب طبق معمول از این پاک‌کن خمیری هم استفاده میکنیم که باز هم قبلا براتون گفتم. خب من میام یکم اینجاها رو ملایم تر میکنم. یه چیز دیگه هم بهت بگم، هر چشمی منحصر به فرد خودشه، مثل همون اثر انگشته، پس خیلی باید دقت بکنیم. خب به ریزه‌کاریاش، به یک ذره خطهایی که چشم داره بالا پایین بشه، کوچیک بزرگ بشه، همه اینا توی اون شخصیتی که داریم به وجود میاریم تاثیرگذار هستش. بعد میایم پلک بالا، اینجای پلک معمولا نزدیکتر. چیزی که هست، نکته‌ای که هست، موژه ها از این لایه دومی چشم بیرون میان، بعضیا از همین داخلیه میدن بیرون، یادتون نره اینو. و اینکه نامنظم در حد تک و توک موژه در بیاد، پر نکنیم، میذاریم برمیداریم. ببینین خیلی نامنظم توی هم میرن و حالا انتهاش یکم بزرگتر هست موژه ها و به این صورت. میریم قسمت بالایی رو یکم و پشتش رو میایم یکم تیره میکنیم. اینجا رو یه کوچولو کم رنگ میکنم. معمولا اینجای چشم پررنگ تره چون گودتره و فرو رفته. خب حالا میایم موژه هاش رو میذاریم. معمولا این قسمت موژه ها توی هم گیر میکنن و خیلی سریع ما میخوایم چون اسکیس رو بزنیم. موژه از داخل اینجا اومده بیرون، یعنی حالت دستتون اینطوری باید باشه. اینجاها درسته یکم صافتر رو به بالا، ولی اینجا فر میخوره، دست رو کامل میچرخونین.
همین چشم رو سری بعد آبرنگش رو خواهیم کشید. بچه طراحی کردن یعنی دقت کردن خیلی زیاد. وقتی دقتتون رو ببرین بالا میبینین که یه چیزایی رو میبینین که قبلا بهش اصلا توجه نمی‌کردین. با هر بار تمرین کردن دستت مطمئن‌تر میشه. دقیقا مثل ورزش کردن دیگه، درسته؟ خب دیدی که فقط با چند تا مرحله ساده تونستیم با همین چشم رو بکشیم. مطمئن باش که تو هم میتونی. فقط باید تمرین کنی، حوصله داشته باشی، تایم بذاری، هی بکشی. چیزی که خیلی مهمه اینه که هر خطی که تو میکشی تو رو به هدفت نزدیکتر میکنه. پس هرچی بیشتر تمرین کنی زودتر به اون هدف دلخواهت میرسی. امروز تمرینت شروع بکن. و در نهایت اگر از ویدیوی امروز خوشتون اومده خیلی خوشحالم میکنین از اینکه منو حمایت بکنین، لایک بکنین، کامنت بذارین، سابسکرایب کنین و زنگوله رو یادتون نره بزنین که هر وقت ویدیوی جدید آپلود شد بهتون نوتیفیکیشن بده. تا بعد.